سلام، چطورین بچه‌ها؟ ما برگشتیم دوباره. سلام، چطورید؟ یه هفته جدید، یه کافه بورد گیم جدید. قراره بریم با هم دیگه فلک دوم، یکی از معروف‌ترین کافه بورد گیم‌های تهران، در واقع یکی از شعبه‌های معروف‌ترین کافه بورد گیم‌های تهران، کافه بورد گیم فکرکده. کجای فلک دومه؟ فلک دوم، پاساژ پارسیان قراره بریم. خب بچه‌ها، ما تصمیم گرفته بودیم که کل کافه بورد گیم‌های تهران رو معرفی کنیم بهتون و از شرق شروع کنیم بریم مرکز، بعد بریم غرب تهران. متاسفانه من هر کافه بورد گیمی که تو شرق پیدا میکنم همشون یا تعطیل شدن یا پیج اینستاشون پاک شده یا زنگ میزنم جواب نمیدن یا بیشترشون کافه مافیان و فکر کنم بعد از این کافه بورد میریم سمت مرکز شهر رو دیگه. اونجا هم که نزدیک فکر کنم 30-40 تا کافه بورد گیم هستش و حالا مرکز شهر خواهیم بود. اگه اهل مافیایی تو شرق مافیا خیلی زیاده، کافه‌ای که محفوظ مافیاست. همین اول بگم لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، از ما حمایت کنید، ما هم پر انرژی تر میریم کافه های بیشتری براتون پیدا میکنیم و بازی های بهتری بهتون معرفی میکنیم. بریم کافه بورد گیم فکرکده رو ببینیم چجوریه. میبینمتون. ما رسیدیم کافه بورد گیم فکرکده، شعبه تهران پارسش. خیلی کافه بورد گیم بزرگیه، من فکر میکنم که بزرگتر از این کافه بورد گیم تا حالا نرفتم جایی. تو رفتیم تا حالا جایی؟ یه بار غرب رفتیم که به کافه بورد غرب رسیدیم، اونجا میبریم. از اینجا بزرگتر بود؟ تقریبا مثل همینجا. اون میدونم کدوم میگی، از اینجا کوچیک‌تر بود. اولین حسی که گرفتی چی بود؟ اومدیم تو نشستیم و خوش آمدگوی اینا بهمون شد. دکورش خیلی خوشگله به نظر من. انقدر دکور متفاوت و هنری و قشنگی داره که به نظر من برای قرار دوتایی هم میشه اومد. لزوما لازم نیست بازی کنه. خیلی باحاله. یه دیوارش از این دیسکای گرامافون، یه ستونش رو تلویزیونای قدیمی چیدن. بعد اینجوری نیست که همه بورد گیماشون روی یه دیوار باشه، روی 3 تا دیوار مختلف چیدن. یه پیانو اون وسطه، جای مختلف چیده شده. روی پنجرهش خیلی خوبه. حالا ما این طرف نشستیم که یه ذره به باندشون دور باشیم که صدا زیاد برای ضبط اذیت نکنه، ولی ویو پنجرهشون خیلی باحال بود. یه چیزی که خیلی قشنگه اینه که بورد گیما رو مثل همه کافه بورد اینطوری بغل هم نچیدن، فشرده. بورد گیما رو خیلی صاف گذاشتن، نورپردازی شده. به بورد گیما تک تک بازی‌ها و گرافیک بازی‌ها تماما مشخصه. البته لاکچری بازیه ها. من خودم به عنوان یه آدمی که به عنوان یه گیمر بورد گیم اونجوری خیلی بیشتر دوست دارم، اونجوری بغلم. من خوشم اومد. خیلی گشتمه و غذا سفارش بدیم. منم گرسنمه، هنوز غذا سفارش ندادیم. اول گفتیم یه ویدیو براتون بگیریم، یه ذره صحبت کنیم راجع به محیط. فقط خیلی صدای آهنگ زیاده. این حالا 2 تا به نظر من خوبی و بدی داره. یه خوبیش اینه که صدای موزیک زیاده، صدای کسی به کسی نمیرسه، صدای همدیگه همو اذیت کنن. یه سری‌ها شاید بخوان حرف بزنن و اینا وسط بازی جیغ و داد میکنن، هیجانی میشن و اینا. یه بدیش اینه که خب صدای همدیگه رو نمیشنویم دیگه. تا الان دیزاین کافه عالی بود، برخورد پرسنل خوب بود. یه چیز خوب دیگه که هستش، هیچ کافه بورد گیمی رو من ندیدم قلیون سرو کنه. من خودم قلیونیم و خیلی این به نظرم نکته مثبتیه. خیلی باحاله. یه اتاق هم داره که برای اینکه حالا اگه بورد گیم نخواین بازی کنی، یه 2 تا PS5 اونجا هستش، میتونی PS5 هم بازی کنی. ندیدم. اونها هم اینجاست. چه نورپردازی دیزاین قشنگی داره اون اتاقه. البته فقط همون چیز هست، همون تابلو هست. بازم باحاله. منوشون هم قیمتاشون نسبت به بقیه جاها معمولیه، کم نیستش. نرماله. برای بورد گیم هم نفری 75 تومنه، ساعتی حساب میشه اینجا. یه مصاحبه ما با یکی از گیم مستراشون میکنیم، یه چند تا سوال ازشون میپرسیم، غذامون هم سفارش میدیم، بعد بشینیم یه بازی هم بکنیم.
یه قلیون هم بکشید. یه قلیون هم بکشید. دکور کریسمسشون خیلی قشنگه. اونم یکی از جذابیتایی بود که در کنار این دکورا من دیدم. تیوی دارن، حتی فکر می‌کنم فوتبال و اینا برای همین مسابقات و اینا. خب حالا میریم ازشون چند تا سوال هم میپرسیم راجع به کلا اینجا و اینا. خیلی در خدمت تمنا خانم هستیم، پروموتر و گیم مستر کافه فکر کرده شعبه تهران پارس. خب خوب هستین خودتون؟ ممنون. قربون شما خوب؟ خیلی هم عالی. اول از همه این که بورد گیم محبوب خودتون چیه؟ من خودم خیلی اگه بخوام بورد گیم کوچیک و فان که مثلا بخوام بازی کنن رو بگم شب‌پره متقلب، خیلی هیجانش بالاست. تیکت تو رایدو خیلی دوست دارم. ساخت و سازیه، میتونیم راه بسازیم، امتیاز میگیریم. خیلی بورد گیم ها هستش که خفن. بتل فور راکوگان هستش که جنگیه، رقابت توش خیلی زیاده. اینا مورد علاقه خودتونه؟ آره. خودم دوست دارم مثلا اینا رو داشته باشم، بازیش کنم. سیلور یه بازی کارتیه ولی انقدر هیجان آدمو میبره بالا که واقعا ازم خیلی جذابه. بله بازی کردیم، خیلی از اینا رو بازی کردیم. آره. کافه اینجا داستان خاصی نداره مثلا؟ چرا اتفاقا ما کانسپت کافمون اسپورتیکاله. یعنی چی؟ یعنی اسپورت و موزیکال. ما تمام ورزش‌های جهان رو از فوتبال، تنیس، بیلیارد همه روی تلویزیونامون پخش می‌کنیم. موزیکال هم اینه که برای هر سبک و سلیقه موسیقی داریم، موسیقی پخش می‌کنیم و دیجی میاریم. ایوه خیلی هم باحال. چه ایونتایی برگزار می‌کنین اینجا؟ گلیا پوچ داشتیم، فیفا داشتیم، در آینده قرار ایونت های بورد گیم ها رو بذاریم، تیکت تو راید، بتل فور راکوگان، اسپلندور و خودم خیلی دوست دارم که پانتومیم بذارم. پانتومیم، ایوه منم خیلی پانتومیم دوست دارم. من از شما شنیدم که اینجا شعبه های مختلف هم داره، گفتم میتونین شعبه هاتون رو به ما معرفی کنین که کجاها شعبه دارین؟ ما یه دونه شعبه‌ایه که با اینجا یکیه، ایران مالمونه، اسمش ردمونه. یه دونه شعبه اوپال، مرزداران، خلوت آباد، الهیه. چند تا بازی دارین اینجا؟ بیش از 200 تا بازی داریم اینجا تقریبا. بازی محبوبتون چیه؟ مثلا بیشتر میان اینجا میگن او این فلان بازی رو می‌خوایم بازی کنیم. چون سلیقه کسایی که میان اینجا شرط بندیه، خیلی آفتافل بازی میکنن. آفتافل بازی نکردم. یه بازی شرط بندیه، توکنای ژتونای شرط بندی داره، زغالسنگ داره، شرط میبندن. خیلی چون شرط بندی دوست دارن نار بازی میکنن. ولی مثلا کسایی که بورد گیم باز سنگین هستن خب بتل فور راکوگان رو خیلی بازی میکنن. آفتافل و بتل چون بگم خفنم. غذا و نوشیدنی محبوب کافتون چیه؟ ما یه آیتم داریم، ما نوشابه نداریم، نوشابه کارخونه کلا نداریم. بچه‌هامون دستاز درست میکنن، کوکاکولا گامیه، مزه پاستیل نوشابه میده. ما خودمون خیلی اون رو پیشنهاد میکنیم، خیلی ترکیب نوستالژی و خفنیه. غذا هم بهتون بگم همه آیتم‌های غذایی خفن. یه دونه رو بخواید انتخاب کنین چی؟ یه دونه رو بخواید انتخاب کنم تحچین هم داره اینجا؟ ایوه. خب پس آیتم غذایی ما مشخص شد چی می‌خوایم سفارش بدیم. یه تحچین با کوکاکولا گامی. بازی مظلومتون چیه؟ مثلا بازیی که به نظرتون خیلی بهش کم توجهی میشه از نظر خودتون، هیچکی نمیاد اونو بازی کنه. وای آره واقعا. مثلا لاست سیتی واقعا یه بازی خیلی مظلومیه. لاست سیتی مال همون 7 واندرز 2 نفره یا 7؟ هم 2 نفر هم 4 نفرش. 4 نفرش همون 7 واندرز. آره. خیلی میدونی مثلا اینجوری نمیدونم بهش جذابیت نشون نمیدن. یه بازی خفنیه. 2 نفرش خیلی باحاله. اکتشاف کنی، پیدا کنی، ولی نمیدونم چرا مخاطب نداره واقعا. خودم هم دوستش دارم اونو. این مثلا بازی بخوام بکنم اونو حتما میذارم چون رقابت رو باز میبره بالا بین 2 نفر. منم 7 واندرز رو دوست دارم. 2 نفرش هم داریم خودمون اتفاقا بازی میکنیم. خوب. یه بازی خاصی که مخصوص کافه شماست و تو بقیه کافه بورد گیم ما کمتر پیدا میشه؟ فکر میکنم همون آفتافل باشه. آفتافل؟ آره. یه بازی آلمانیه، ما اورجینالش رو داریم بازی رو و مثلا خیلی پیش نیومده من ببینم کسی که بورد گیم باز باشه اینو بازی کرده. من بازی نکردم خودم. اولین بار مثلا میاد اینجا میشن. شاید نسخه های ایرانیش و مثلا متفاوت ازش باشه. ولی ما اورجینال آلمانیش رو داریم، کسی
بازیش نکردم. یه بازی اگه بخواید بهمون پیشنهاد بدین امروز بازی کنیم چی بازی کنیم؟ هر بازی. چه سبکی دوست داری؟ میخوایم شما پیشنهاد کنید بهمون دیگه. مستر جک رو بازی کردیم؟ مستر جک رو بازی نه، 2 نفره هر رو چیزو بازی کردیم، وایت چپل رو بازی کردیم که 5 نفر از یه نفر میشه چیز، بقیه کاراگاه میشن، اونو بازی کردیم. مستر جک بازی 2 نفره است، دزد و پلیسی حساب میشه، بازی استراتژی خفنیه. اگه بخوام 2 نفره پیشنهاد کنم، نه لازم نیست حتما 2 نفره باشه ولی 2 نفره هم بازی میکنه. بازی که بخوام پیشنهاد بدم، اسکیپ رو بازی کردیم؟ اسکیپ کدومه؟ تمپل ران رو قطعا تو گوشیمون بازی کردیم. خب بعد ما یه بورد گیمی داریم به اسم اسکیپ، دقیقاً مثل تمپل رانه. ما توی یه تونل گیر کردیم، یه هیولای دنبال ماه، حالا ما قراره که از اون تونل فرار کنیم و خودمون رو سریع آزاد کنیم. بازیش تاسی شانسیه. بعد همه با هم همکاری میکنن، تاس میریزن و دیگه کمک میکنن تا از اون تونل در بیان. هم هیجانتون رو میبره بالا، هم یه بازی شانسی سرعتی باشه. اگه دوست داشتین اون میتونید. یه بازی جدیدم بهمون بگید که پیشنهاد کنید، بازی جدیدی که خودتون آوردین. جدید نیاوردیم ولی مثلا ما جدیدترین بازی که آوردیم الان بتل فور رپوگانه که خفنه. بازیکن مثلا بازی کسی که بازی کنه نداریم، پیشنهادش میکنیم. تایم بالایی میگیره ولی همون اندازه استراتژی و خفن و جنگی و رقابتی. خیلی ممنون وقت گذاشتید برای شما. ما بریم غذا سفارش بدیم، بازی هم یاد بگیریم، برمیگردیم. میبینمتون. ما غذامون رو خوردیم، نیم ساعت طول کشید غذامون حاضر شه، نوشیدنیمون هم خوردیم، قلیونمون هم آوردن. غذاش از نظر حجمش خوب بود، کاملا به اندازه یه نفر بود کامل، حتی 2 نفرم جواب میده به نظر من. تهچین گوشت و بادمجون سفارش دادیم، یه مقدار کم نمک بود، بادمجونش یه مقدار کم بود و من حالا نسبت به تهچینایی که خوردم یه مقدار به نظرم تهچین خیلی معمولی تر و عادی بود و خیلی واو نبود. نوشیدنیش چیه؟ من نوشیدنیش رو دوست داشتم، برام مزه تازه‌ای داشت، مزه پاستیل نوشابه‌ای میداد و خیلی جذاب بود. نوشیدنیش خاص بود، مزه پاستیل نوشابه‌ای میداد. غذاش هم به نظرم برای اینجا کیفیتش پایین بود، هم کم نمک بود، هم بادمجونش نبود، یعنی آره در واقع نبود اصلا. ترشیم گوشت و بادمجون بود، بادمجونش خیلی کم بود، میتونست خوشمزه باشه ولی گوشتش ملس بود، گوشتش خیلی خوب بود. غذای تهچین هم میتونه عطر بیشتری داشته باشه، هم میدونه گوشت لذیذتر و هم بادمجونایی که یه مقدار برشش پهن‌تر باشه، نه خیلی نازک. نمکش خب یه مقدار کم بود. من می‌خواستم بگم که موزیک هم خیلی اذیت هم داره میکنه ولی یکی در میونه موزیکاشونه. یه موزیکش یهو خیلی صداش زیاده، یه موزیکش صداش کمه خیلی اوکی میشه. موزیک مورد علاقت هم یهو ممکنه بذاره، موزیکی هم که تا حالا گوش ندادی هم ممکنه بذاره. برای همین اوکی هم با موزیکش الان. آره منم به نظرم موزیکش سبک‌های مختلفه که همه دوست دارن سبکاش. تنها چیزی که تا الان منو اذیت کرد همین فقط غذا بود و یه ذره یه موقع موزیکشون صداش زیاد میشه، همین. نوشیدنیشو برای من دوست داشتم امتحان کنم. یه ذره جون بکشیم، بشینیم بازی کنیم. بریم که تمپل ران بازی کنیم. اسم بازی چی بود؟ نه اسکیپ بازی کنیم که ارو بازی تمپل رانه. اینم طرح لیوانشون همون تمپل ران بودش، یه طرح همون چیزا صورتایی که روی اون معبدا و اینا بود که ازشون فرار میکردیم و اینا تو بازیه. خب
خب بچه‌ها ما بورد گیم اسکیپ رو بازی کردیم یا همون تمپل ران خودمون، همون که رو موبایل بازی می‌کردیم بعد اینور اونور می‌رفتیم و اینا داشتیم از دست چیزی فرار می‌کردیم. بازیش دقیقاً همونقدر هیجانیه. باید از دست یه چیزی فرار کنیم و سریع باید این کارو بکنیم. 15 دقیقه وقت داریم با تاس ریختن علائم مختلف بیاریم، بریم تو اتاقای مختلف، سعی کنیم الماس اون اتاق رو باز کنیم که برای فرار تعداد کلید کمتری نیاز داشته باشیم. برای بازی 2 نفرش که ما انجام دادیم 11 تا الماس تو بازی بود، یعنی ما با هم میرفتیم توی اتاقای مختلف الماس اونجا باز میکردیم که موقعی که میخوایم از اتاق آخر فرار کنیم از در آخر تعداد تاسامون لازم نباشه 11 تا کلید بیاره. 5 تا تاس من داشتم، 5 تا تاس ملیکا. بازی هم یه رو وقت داشتیم، یعنی باید نوبتی هم نبودش، یعنی باید تون تاس میریختیم، اتاق باز میکردیم، میرفتیم تو اتاقا. مثلا یه اتاقی 2 تا آدمک لازم داشت که تاس بیاریم بریم توش، یه اتاقی آدمک آتیش بود و وقتی میرفتیم تو اتاق یه تعدادی باید تاس میریختیم، مثلا یه علائم میومد یا کلید یا آتیش که الماس آزاد کنیم. خیلی بازی باحال و هیجانی بود. اولش نفهمیدیم چجوریه، یه ذره گیج بودیم، اینجوری بودیم که حال نمیده و اینا. بعدش تازه بازی دستمون اومد، فهمیدیم بعد چیکار کنیم، شروع کردیم تون تاس ریختن و بازی رو تموم کردیم. حالا ما تایم نگرفتیم ولی فکر کنم بیشتر از یه ربع شد. بازی باحالی بود. امشب خیلی خوش گذشت. بریم که حساب کنیم و بریم تو ماشین و خدافظی کنیم دیگه. میبینمتون. خب ما اومدیم. عجب بازی باحالی بود. آره هیجانی بود خیلی. اولش نفهمیدیم تا یه رو پیسه نفهمیدیم بریم چیکار می‌کنیم. من دوست داشتم خیلی، واقعا اون حس نوستالژی خود اون بازی تمپل ران رو بهم داد. من اول فکر کردم مثلا تم اونه، الان مثلا یه ذره هم شبیه بازی زار بودش. آره بچه این یعنی بازی زار رو شاید در رونیس زدم، مثلا بازی زار رو یه الهامایی از این بازیه گرفتن. بچه بازی CD داره، CD رو حتما حین بازی بذارین چون صداش هیجان انگیزه. فکر کنین تو بازی بعد عجله کنین. آره یه CD داره که CD یه ربع یه موزیک پخش میکنه و وسط موزیک یه صدای هیولایی هم میاد. که اون صدا هیولای وقتی میاد آوار خراب میشه، اگه تو خونه امن نباشین میمیرین بعد 3 دفعه. در کل کافه خوبی بود. تنها چیزی که ذوق زد غذا بود. لوکیشنش خوب بود، کافهش خوب بود، برخوردش هم خیلی عالی بود. ولی غذاشون باب سلیقه من پرهام نبود. ملیکا انقدر محیط اینجا خوب بود که من میخوام به محیط کافه قبلیه نمرهشو کم کنم، منتها پشیمون شد بعدش. آره ولی غذا کافه قبلی خیلی خوب مزه بود. البته که قیمت کافه قبلیه خیلی نسبت به اینجا پایین‌تر بود. قیمت همه چیش ورودی ساعت غذا. آره دیگه لوکیشن اینجا خیلی خوب بود واقعا. به کافه فکر کرده شعبه تهران پارس شما چه امتیازی میدی؟ من 7.5 میدم. خواستم که 7 بدم ولی 7.5 میدم. 7.5. آره چون لوکیشنشو واقعا دوست داشتم. یعنی انقدر غذا برات مهمه؟ من حقیقتا خیلی غذا برام مهمه. دروغ شده. من غذا ببین ما که خیلی گوشتمون بود تا ته بشقابو خوردیم. وقت میایم که بتونیم غذا سفارش بدیم و گرسنه‌ایم کامل. ولی به نظر من یه کافه بورد گیم محیطش خیلی مهمه که بزرگ باشه، جا داشته باشه، پر نباشه. اونجا مثلا دفعه قبلی ممکن بود پر باشه بورد گیمش، اتاق بورد گیمش. ولی خب من خودم آدم شیکمویی هستم یعنی اینجوری نیستش که غذا برام اهمیت نداشته باشه. غذا اهمیتی برام نداشته باشه. منم نمره 8 به اینجا میدم. اون 2 نمره فقط یه نمره به خاطر اینکه موزیک یه موقع خیلی صداش زیاد میشد، یه نمره هم به خاطر غذا ازش کم میکنم. وگرنه هم کافه بزرگی بود، خیلی حال داد. قلیون داشت؟ آره راست میگه. ما تا ساعت 12 بودن و ما تقریبا آخرین نفری بودیم که از در پاساژ پارسیان اومدیم بیرون. خیلی خوب بچه‌ها نظرتون رو بهمون بگید. اگه شما هم اینجا رفتید بگید چه چیزی اونجا خیلی بهتون حال داده، خوش گذشته، چه چیزی اذیتتون کرده و اینکه بازی که انجام دادیم رو دوست داشتین. حتما اگه بازی کردید برامون نظرتون رو بنویسید و اگه بازم دوست دارید بریم این کافه بردا رو بهتون معرفی کنیم تو نظرات حتما بهمون بگید. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. تا هفته دیگه میبینمتون. خداحافظ.